اگه فکر میکنید حیات وحش امروزی گینه نو با اون پرنده های سمی، کروکودیل های غول‌پیکر و مارهای مرگبارش ترسناکه، بهتره برای چیزی که قراره بشنوید خودتون رو آماده کنید. چون گینه نوی امروزی با اینکه به خاطر خطرناک بودنش معروفه، اما با اون چیزی که یک زمانی توی این سرزمین پرسه میزده قابل مقایسه نیست. و البته منظورمون زمان دایناسورها نیست. بلکه داریم درباره گذشته این نه چندان دور حرف میزنیم. حدود 50,000 سال پیش، زمانی که اولین انسان‌ها وارد بهشتی ما قبل تاریخ شدن که در واقع چیزی جز یک تله مرگ نبود. یک دنیای کاملاً وحشی، جایی که برای زنده موندن و بقا هیچ تضمینی وجود نداشت. در اون زمان گینه نو از طریق یک پل زمینی به استرالیا وصل بود و با هم قاره کهن ساحل رو تشکیل میدادن. این فقط یک مسئله جغرافیایی نبود، بلکه دروازه‌ای بود برای ورود وحشتناکترین موجودات هر دو سرزمین تا آزادانه در این سرزمین‌های قابل ترسناک پرسه بزنند. اما گینه نو با جنگل‌های بارونی غیر قابل نفوذ و کوه‌های متعدد ناهموارش به زادگاه هیولاهای مخصوص به خودش تبدیل شده بود. موجوداتی کابوسوار که اگه الان وجود داشتن وحشی‌ترین حیوانات امروزی در مقایسه با اونها مثل چند تا حیوان بی‌آزار توی باغ وحش به نظر می‌رسیدن. بیایید از یه جانوری شروع کنیم که حتی پرجرأت‌ترین آدم‌ها رو هم قبل از اینکه بخوان پاشون رو توی این سرزمین‌ها بذارن به شک میندازه. یک کروکودیل رو تصور کنید، ولی نه از اونهایی که توی آب زندگی میکنن. یک نوع کروکودیل زمینی که میتونسته روی خشکی با سرعت به دنبال شکار خودش بدوه. کوئینکانا. اسم کوئینکانا از یک واژه بومی اومده که به معنی هشدار دادن و انصافاً هم برای خطری که این جانور برای انسان‌های اولیه داشته اسم بامسماییه. با اینکه بیشتر کوئینکاناها توی استرالیا پیدا شدن، اما بعضی منابع میگن ممکنه تا گینه نو هم رفته باشن. این فقط یک کروکودیل سرگردون نبود که بخواد گاهی از آب بیرون بیاد. این یه شکارچی متخصص خشکی بود که بیشتر عمرش رو توی جنگل‌ها و دشت‌های ما قبل تاریخ به دنبال شکار میگشت. طول یک کوئینکانای بالغ به طور متوسط حدود 3 متر بود، اما بعضی از نمونه‌هاش تا 6 متر هم می‌رسیدن. یعنی یک کروکودیلی که به جای شنا کردن ترجیح داده بود بدوه. پاهاش به طرز عجیبی با کروکودیل‌های امروزی فرق داشتن. برای دویدن بلندتر و مناسب‌تر بودن و این بهش اجازه میداد تا با سرعت بالا مسافت‌های زیادی رو طی کنه. اما چیزی که واقعاً اون رو برای جانداران دیگه به یک کابوس تبدیل کرده بود، دندون‌هاش بود. دندون‌های اره مانند و تیغ مانند که بیشتر شبیه دایناسورهای گوشتخوار بودند تا کروکودیل‌های امروزی. این دندون‌ها برای خفه کردن شکار ساخته نشده بودند، بلکه برای تیکه تیکه کردن گوشت بودن و مثل یک چاقوی داغ توی کره عمل می‌کردند. به این دندون‌ها میگن دندون‌های زیفودونت و دانشمندان معتقدند که این دندون‌ها میتونستن زخم‌هایی ایجاد کنن که حتی از حمله کوسه هم شدیدتر و کشنده‌تر بود. و اگه فکر کردی با پریدن توی آب میتونستی از دستش فرار کنی، باید بگیم که اشتباه فکر میکردی. شواهد نشون میده که این موجودات وحشتناک میتونستن شنا هم بکنن، هرچند علاقه‌ای به شنا نداشتن. یه انسان اولیه‌ای رو تصور کنید که فکر میکرده مسیر امنی رو توی جنگل پیدا کرده، ولی یه دفعه با یه کروکودیلی روبرو میشده که هم پای خودش میدوه و دندون‌هایی داره که برای بریدن و تکه پاره کردن ساخته شدن. حالا که حرف از کابوس هایی شد که توی دل جنگل به دنبال شکار میافتن، بیایید بریم سراغ یه جانور دیگه‌ای که گرگ های امروزی در برابرش مثل یک توله سگ به نظر می اومدن. تایلاسین یا همون ببر تاسمانی. اسم علمیش به معنی کیسه دار کله سگیه، ولی گول این اسم بامزه رو نخورید. گرچه بستگان جنوبی اونها توی تاسمانی خودشون به قدر کافی ترسناک بودن، اما نوع گینه نوعی این حیوانات بزرگتر و قوی تر شده بودن و خودشون رو با محیط و سخت و طعمه های متنوع جزیره هماهنگ کرده بودن. فک‌های نیرومند داشتن که میتونستن تا زاویه 120 درجه باز بشن. تصور کن بتونی دهنت رو اونقدری باز کنی که سرت کاملا توش جا بشه. این موجودات توی جنگل‌های متراکم گینه نو با کارهای وحشتناک شکار می‌کردن.
بررسی ساختار فکشون نشون میده که نسبت به جثه‌شون یکی از قوی‌ترین آرواره‌ها و نیروی گاز گرفتن بین پستانداران گوشتخوار رو داشتن. برخلاف گرگ‌های امروزی که برای شکار دست جمعی کار میکنن، شواهد نشون میده که اینها میتونستن به تنهایی شکار کنن و از نظر روش شکار بیشتر شبیه به ببر بودن تا گرگ. میتونستن بدون خستگی توی بوته‌زارهای جنگل به دنبال شکار راه بیفتن و به خاطر ساختار بدن کیسه‌دارشون انرژی رو بهتر از پستانداران دیگه ذخیره کنن. برای انسان‌های اولیه اینها تهدید جدی‌تری بودن. برخلاف کوینکانا که شاید با نرفتن به بعضی مناطق میشد ازش دوری کرد، تایلاسین ها ممکن بود در هر جا و در هر زمانی ظاهر بشن. حالا اگه فکر میکنید تنها دغدغه انسان‌ها در گینه نو ما قبل تاریخ شکارچی‌ها بودن، باید تجدید نظر کنیم. بیایید راجع به چیزی حرف بزنیم که وجودش ثابت میکنه اندازه واقعا مهمه. تیمبادون. اسم این موجود از غاری گرفته شده که بقایاش برای اولین بار توش کشف شد. اما این یک کانگوروی معمولی نبود. این یک هیولای 200 کیلویی بود که کانگوروهای قرمز امروزی در مقابلش خیلی کوچیک به نظر میرسن. ممکنه اسمش بامزه به نظر بیاد، ولی برخورد با یکی از این غول‌ها توی طبیعت اصلاً بامزه نبود. برخلاف کانگوروهای امروزی که برای صرفه‌جویی در انرژی جهش میکنن، جثه عظیم نیمبادون نشون میده که بیشتر شبیه به یک تانک ما قبل تاریخ حرکت میکرده. با داشتن اندامهای قدرتمندی از میان بوته‌زارهای متراکم راهش رو به جلو باز میکرده. پاهاش برای این مدل حرکت متفاوت ساخته شده بودند، بسیار محکم‌تر بودند و نسبت به کانگوروهای امروزی کمتر برای جهیدن طراحی شده بودند. ولی گول این حرکت کندترش رو نباید خورد، چون وقتی احساس خطر رو تهدید می‌کرده، احتمالاً میتونسته با یه لگد استخوان شما رو در هم بشکنه. کانگوروهای امروزی میتونن با پرتاب یک لگد درست و حسابی شکم یک انسان رو پاره کنن. حالا تصور کن همون لگد رو یک موجودی بزنه که بیشتر از 2 برابر اندازشه و خیلی هم عضلانی تره. آدم‌های اولیه احتمالاً خیلی زود یاد می‌گرفتن که باید از این غول‌ها فاصله بگیرن، مخصوصاً توی فصل جفتگیری که نرها ممکن بود حسابی تهاجمی بشن. شاید فکر کنی حالا دیگه میتونی به خیال راحت بری به اعماق جنگل، ولی اون وقتی که با پروتمنودون آشنا میشی، یه ماکروپود ما قبل تاریخی که انگار یک والابی فوق‌العاده بزرگی بود که با خوردن هورمون رشد کرده بود. اسمش از 2 واژه یونانی میاد. پروتمنو به معنی بریده در جلو و اودون به معنی دندون که اشاره‌ای به ساختار خاص دندوناش. این موجودات مثل تانک بودن. وزنشون به حدود 120 کیلوگرم میرسید، یعنی بیشتر از 2 برابر بزرگترین والابی‌های امروزی. اما چیزی که پروتمنودون رو واقعا خاص میکرد فقط اندازش نبود، بلکه توانایی شگفت انگیزش برای زندگی در جنگل‌های متراکم بود. برخلاف بستگان امروزیشون که توی دشت‌های باز زندگی میکنن، گونه‌های پروتمنودون کاملاً با محیط جنگل سازگار شده بودند. اندام‌های نیرومندی داشتن که میتونستن از زمین ناهموار بالا برن و حتی شاید تا شاخه‌های پایین درخت‌ها بالا برن تا به گیاهان مورد علاقه‌شون برسن. دندون‌هاشون به طور اختصاصی برای جویدن گیاهان سخت جنگلی طراحی شده بود. و دندون‌های آسیاب بلندی که میتونستن فیبر سخت گیاهان رو به خوبی آسیاب کنن. اگه بخوام یه مقایسه کنیم، باید بگیم اینها مثل گاوهای ماقبل تاریخی جنگلی بودن. گاوهایی که اگه میترسیدن شاید میتونستن یه درخت رو هم از جا بکنن و به زمین بندازن. احتمالاً این غول‌ها به شکل گروه‌های خانوادگی کوچیک جابجا می‌شدن و مسیرهای از میان پوشش گیاهی باز می‌کردن که بقیه حیوانات، حتی انسان‌های اولیه هم ازش استفاده می‌کردن. البته دنبال کردن این مسیرها ریسک خودش رو داشت، چون ممکن بود به یک باره با یکی از همین غول‌ها روبرو بشی. اما اون چیزی که واقعاً میتونست توی دلت یک وحشت ایجاد کنه، توی درخت‌ها پنهون شده بود. هولیتریوم. اسمش از قوم هولی در گینه نو گرفته شده، همراه با واژه یونانی تریون به معنی هیولا. این یک کیسه‌دار درخت نشین بود که هر چیزی که درباره حیوانات درخت نشین میدونیم زیر سوال میبرد. یک کوالا رو تصور کنید. حالا تصور کنید اندازش به اندازه یک خرس سیاه شده باشه. بعد به اون چنگال‌های قدرتمند برای بالا رفتن داده شده باشه. وزنش حدود 200 کیلوگرم بوده و با وجود این جسته میتونسته از درختان جنگل‌های گینه نو بالا بره و احتمالاً کاری میکرده که درختان کوچیک زیر وزن زیادش خم بشن. چیزی که واقعاً درباره هولیتریوم شگفت انگیز بوده همین سازگاریش با بالا رفتن از درخت‌ها بوده. اون چنگال‌های عظیم فقط نمایشی نبودن، دقیقاً برای گرفتن شاخه‌ها و بالا رفتن طراحی شده بودن. مفصل‌های دستش هم جوری بودن که وقتی شاخه رو میگرفت میتونست با قدرت خارق‌العاده‌ای نگه داره.
دندونهاش نشون میده که احتمالاً از برگ‌ها و میوه‌هایی تغذیه می‌کرده که بقیه حیوانات نمیتونستن بهشون دسترسی داشته باشن. اما چیزی که اون رو واقعاً ترسناک می‌کرد با وجود جثه خیلی بزرگش توانایی حرکت بی‌صدای اون بود. کانگوروهای درختی امروزی که از اقوام دور این موجوداتن میتونن تقریباً بی‌صدا بین درخت‌ها حرکت کنن. حالا اون سکوت رو در ابعاد یک خرس تصور کن. برای انسان‌های اولیه تهدید فقط از سمت زمین نبود. باید همیشه حواسشون می بود که چه چیزی ممکنه بالای سرشون هم در کمین باشه. حالا برسیم به پرنده هایی که واقعا قاتلن. کاسوآری یا شترمرغ شاخدار امروزی جزو معدود پرنده هایی که میتونن آدم بکشن. حالا اگه فکر کردید این پرنده ها ترسناکن، باید با پسرعموی ما قبل تاریخش آشنا بشید. کاسوآری مگاپود. این پرنده همه ویژگی های ترسناک کاسوآری های امروز رو 2 برابر داشته. از یک انسان بلندتر بوده و پاهای قوی‌تر و چنگال‌های درازتری داشته. یک مدرک زنده که نشون میده دایناسورها هیچ وقت واقعا منقرض نشدن، فقط کمی کوچیک‌تر شدن. مثل بستگان امروزیشون، این پرنده‌های ما قبل تاریخ هم یک تاج استخوانی روی سرشون داشتن. همون برآمدگی شاخ معروف، ولی شواهد نشون میده که این تاج توی نسخه باستانی خیلی بزرگتر و قوی‌تر بوده. در حالی که کاسوآری امروزی از این تاج برای رد شدن از پوشش گیاهی متراکم و تقویت صدای قرششون استفاده میکنن، نسخه باستانیشون احتمالاً از اون برای مقاصد خشن‌تری استفاده میکرده. شاید برای ضربه زدن به رقبا یا حتی شکارچی‌ها. پاهاشون هم مجهز به چنگال‌های کشنده بزرگی بودن که راحت میتونستن هر تهدیدی رو تکه پاره کنن و از سد راه بردارن و کف پاهاشون طوری طراحی شده بود که بتونن علیرغم جثه عظیمشون بین درختان تقریباً بی صدا حرکت کنن. برخورد با یکی از این پرنده‌ها برای یک انسان اولیه مثل این بود که با پسرعموی عصبی یک ولاسیرپتور روبرو بشه. و برخلاف بیشتر شکارچی‌ها، کاسوآری‌ها دنبال دلیل نمی‌گردن تا حمله کنن. اینا پرنده‌هاین که روی قلمروی خودشون بسیار حساسن و هر چیزی که به محدوده اونها وارد بشه برای اونها تهدید بزرگی محسوب میشه و با تهدیدات هم تصفیه حساب دائمی میکنن. حالا بیایید درباره یک جانور واقعا ترسناک دیگه حرف بزنیم. تمساح آب شور که هنوز هم مردم رو وحشت زده میکنه، توی گینه نو ما قبل تاریخ هم حضور داشته و شواهد نشون میده اون زمان حتی بزرگتر هم بوده. نمونه‌های باستانی این موجود میتونستن تا 7 متر طول داشته باشن، یعنی بزرگتر از هر تمساح آب شور ثبت شده امروزی. در حالی که بزرگترین نمونه امروزی چیزی حدود 6 متر بوده، اجداد ما قبل تاریخشون واقعاً غول‌پیکر بودن. اون چیزی که این موضوع رو حتی چشمگیرتر میکنه اینه که این تمساح‌های باستانی همزمان داشتن با شکارچیان عظیم و جسته‌ای مثل کوینکاناها رقابت میکردن. ولی خب نه تنها تونستن زنده بمونن، بلکه پیشرفت هم کردن. موفقیتشون برمیگشت به سازگاری فوق‌العاده و استراتژی‌های شکار تقریباً بی‌نقصی که داشتن. تمساح‌های آب شور امروزی میتونن دقیقاً همون قدری که لازمه تا شکارشون رو زیر آب نگه دارن نیرو وارد کنن بدون اینکه بخوان انرژیشون رو هدر بدن. و اجداد ما قبل تاریخشون هم احتمالاً همین قدرت ترسناک رو داشتن. اونها میتونستن به راحتی بین آب شیرین و شور جابجا بشن و همین باعث میشده که برای هر محیط آبی یه تهدید جدی باشن. برای انسان‌های اولیه احتمالاً اینها خطرناکترین موجودات ما قبل تاریخ گینه نو بودن. برخلاف بیشتر شکارچی‌ها، تمساح‌های آب شور از همون اول انسان رو به چشم طعمه می‌دیدن و اونقدری صبور بودن که میتونستن روزها صبر کنن تا لحظه مناسب برای حمله فرا برسه. و شاید دلیل دیگه‌ای که باید خوشحال باشی که در دوران ما قبل تاریخ گینه نو زندگی نمی‌کردی، پایتون غول‌پیکره. با اینکه گونه دقیق این مار هنوز بین دیرین شناسان مورد بحثه، اما شواهد فسیلی نشون میده که گونه‌هایی از پایتون ها اونجا زندگی می‌کردند که خیلی بزرگتر از هر مار امروزی گینه نو بودن. طول این مارها ممکن بود تا 8 متر هم برسه، یعنی اونقدری بزرگ که بتونن بیشتر حیواناتی که تا حالا از اونها گفتیم رو شکار کنن. اگه بخوای تصویر واضحی داشته باشی، این اندازه تقریباً برابر با طول یک اتوبوس مدرسه نسبتاً بزرگه. فقط انعطاف پذیر و قادر به حرکت بی صدا هم روی زمین و هم بین شاخه های درخت‌ها. مثل پایتون های امروزی این غول‌ها هم کمینگر بودن، ولی اندازه وحشتناکشون باعث می‌شد تقریباً هیچ چیزی از منوی غذایی و شکارشون حذف نشه. استراتژی شکارشون شبیه پایتون های مشبک امروزی بوده، ولی با ابعادی که واقعاً ترسناک بوده. ممکن بود روزها در کمین بمونن، بدنشون به طرز ماهرانه‌ای بین برگ‌های جنگل استتار شده یا از شاخه‌های درخت آویزون بشه.
حفره‌های حساس به فروسرخ روی سرشون این امکان رو به اونها میداد که طعمه‌های خونگرم رو حتی توی تاریکی مطلق تشخیص بدن و عضلاتشون میتونست چند برابر قوی‌تر از نوادگان امروزیشون فشار وارد کنه. برخلاف بیشتر شکارچی‌هایی که از دور دیده میشن، یک پایتون غول‌پیکر که خوب مخفی شده ممکنه اصلاً دیده نشه تا وقتی که دیگه خیلی دیر شده باشه. اما شاید شگفت‌انگیزترین نکته درباره همه اینها اینه که انسان‌ها نه تنها توی این محیط زنده موندن، بلکه پیشرفت رو به جلو هم داشتن. اولین انسان‌هایی که حدود 50,000 سال پیش به گینه نو رسیدن، به سرزمینی پا گذاشتن که تو هر گوشش خطری در کمین بود. ولی با استفاده از هوش، تطبیق پذیری و اراده قوی موفق شدن در این دنیای کابوسوار ماقبل تاریخ برای خودشون زندگی بسازن. البته گینه نو ماقبل تاریخ تنها جایی نبود که این همه کابوس در اون پرسه میزد. در سرتاسر دنیا در طبیعت شکارچیان و خطراتی وجود داشت که حتی از اینها هم ترسناکتر بودند. از اعماق اقیانوس‌ها تا ارتفاعات آسمون، هیچ گوشه‌ای از جهان باستان واقعا امن نبوده. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و اگر هنوز کانال تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید، ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.